اگه وزن داره میره بالا و نگرانی از این موضوع، اول بیا کار کن که وزن ثابت بمونه، بعد شروع کن به کاهش وزن. واسه کاهش وزن رعایت یه سری از نکات ضروریه. مهمترینش نقصان کالری بود که قبلا در موردش صحبت کردم. بعد از اون واسه کاهش وزن دریافت سبزیجات و فیبر تو بالا ببر. بالا رفتن دریافت سبزیجات و فیبر باعث میشه تخلیه معده دیرتر بشه. این یعنی فرد دیرتر گرسنه میشه، یعنی احساس سیری بیشتر، همون چیزی که ما از غذا میخوایم. نکته بعدی دریافت پروتئینه. از تمام منابع پروتئین مثل انواع گوشت، حبوبات، لبنیات و تخم مرغ. خود پروتئین هم حس سیری خوبی به فرد انتقال میده. نکته بعدی دریافت مواد مایع پرکالری مثل آب میوه رو کم کن. این مواد به خاطر قند ساده‌ای که دارن کالری زیادی به فرد میده و سرعت هضم و جذبشون هم خب بالاتر. اما یه نکته خیلی مهم دیگه که برای کاهش وزن هست، ورزش مقاومتی یا همون کار با وزن است که باعث میشه سوخت و ساز پایه بره بالا. یعنی میتونه کاهش وزن به فرد بده توی طولانی مدت خصوصا. اگه مطالب مفید بود نظراتتون رو واسمون بنویسید.